یکی از عجیب‌ترین چیزهایی که تو دین زرتشتی خیلی در موردش صحبت میکنن بحث ازدواج با محارم که امروز ما به این مسئله و کلی رسم و رسوم دیگه زرتشتی میپردازیم. ما اگه بخوایم بدونیم اجدادمون چجوری زندگی میکردن، بهترین راهش اینه که بریم ببینیم زرتشتی ها چه آداب و رسومی داشتن. البته خب یکم رسم و رسومشون با زمان قدیم فرق کرده و حتی زرتشتیایی که تو شهرهای مختلف زندگی میکنن آداب و رسومشون با هم متفاوته، ولی در کل همشون از یک ریشن. مثلا یکی از مهمترین جشنهاشون جشن گاهنباره. گاهنبار که از کلمه گاهانبار میاد، یعنی همون زمانهایی که همه چیز به ثمر میرسه. زرتشتی‌ها همیشه معتقد بودن که خدا یا اهورامزدا به قول خودشون دنیا رو تو 6 مرحله خلق کرده و به همین دلیل جشن‌های گاهنبار هم تو 6 دوره مختلف برگزار میشه. طبق متون قدیمی هر گاهنبار مربوط به یکی از مراحل آفرینش، مثلا آفرینش آسمان، آب، زمین، گیاهان، چارپایان و در نهایت انسانها. مراسم بعدی آیین صدر پوشیه. صدر پوشی یه رسم قدیمیه که بین زرتشتی‌ها خیلی رایجه. این طوریه که وقتی یه دختر یا پسر زرتشتی به یه سنی میرسه که خودش میفهمه چی میخواد، میاد و دینش رو انتخاب میکنه. حالا اگه بخواد دین زرتشتی رو قبول کنه، یه لباس سفید به اسم صدره میپوشه تا با این کارش نشون بده به این دین وفاداره. از اون به بعد هم میتونه تو مراسم مذهبی، دعاها و چیزای دیگه کنار پدر و مادرش شرکت کنه. جالب اینجاست که این تصمیم کاملا با اختیار خودشه و کسی هیچ وقت اونو مجبورش نمیکنه. حالا صدر خودش یه لباس سفیده بدون یقه است که از پنبه یا کتان دوخته شده. توی گذشته صدر پوشی خیلی ساده برگزار می شد و اصلا تجملاتی نبوده. برای این مراسم یک سفره مینداختن، سفره‌ای که درش از چراغ یا شمع روشن استفاده میکردن، گلدون پر از آب میذاشتن، شاخه سرو و گل و یه سینی فلز پر از آجیل و شیرینی روی سفره میذاشتن. جشن بعدی جشن سده است. جشن سده یکی از بزرگترین و مهمترین جشن‌های ایران باستانه که هر ساله توی غروب 10 بهمن برگزار میشه. خیلی‌ها این جشن رو به پایان سرمای زمستون و شروع نیمه دوم زمستون یا همون شب چله کوچک ربط میدن. یه نظریه دیگه هم هست که میگه سده به عدد 100 مربوط میشه و 10 بهمن دقیقاً 100مین روز از شروع سرماست. این جشن رو موبدان زرتشتی برگزار میکنن. موبدان با مشعل در دستشون به همراه جوانهای سفید پوش دور آتش میچرخن و دعا و آیات اوستا رو میخونن. بعدم آتش رو روشن میکنن و وقتی آتش شعله میکشه جشن و پایکوبی شروع میشه. توی ویدیو کامل در مورد جشن‌های ایران باستان صحبت کردیم و اینجا زیاد در موردش بحث نمی‌کنیم، اما یه چیزی که برای خودم خیلی سوال بود آیین خاکسپاری زرتشتی است. زرتشتی‌ها همیشه به جسم و روح اهمیت میدادن، اما وقتی روح از بدن جدا می شده معتقد بودن عملا دیگه جسم هیچ ارزشی نداره و باید از محیط دور بشه. حتی خاک هم نشه، چون خاک رو هم آلوده میکنه. چون خاک برای زرتشتی‌ها خیلی مقدس بوده. اونا جسد رو دفن نمیکردن. به جای این کار جسد رو میبردن تو دخمه ها میذاشتن که اینجا اجساد خود به خود یا با حیوانات وحشی از بین میرفته. این دخمه ها تو ایران به اسم برج خاموشان هم شناخته میشن که هستن ازشون، مخصوصا تو یزد. اما بعد از ورود اسلام انگار دیگه اجازه نداشتن مرده هاشون رو توی دخمه ها بذارن. از اون موقع به بعد اجساد رو به خاک میسپردن، ولی یه سری مراسم خاص داشتن. مثلا توی این مراسم زرتشتی ها لباس های سفید بلند میپوشیدن و یک کلاه یا روسری سفید میذاشتن رو سرشون. بعد از شستشوی جسد 4 نفر تابوت آهنی رو حمل میکردن. بزرگترین فرزند خانواده هم یه پارچه به بازوش میبسته و جلوی تابوت راه میرفته تا نشون بده بعد از مرگ اون فرد زندگی تو خانواده اینها هنوز ادامه داره. بعد از خاکسپاری هم مراسم هایی مثل روز 3، 4، 30 روزه و سالگرد هم برگزار میشه. اما از آیین ازدواج هم بگیم. زرتشتی ها رو چجوری میشه شناخت؟ کسانی که کردار نیک، رفتار نیک و گفتار نیک دارن.
یعنی کسی که تو زندگیش سعی میکنه همیشه راستگو باشه، خوبی کنه و به دیگران آسیب نزنه. حالا وقتی یه زرتشتی میخواد ازدواج کنه، باید با کسی ازدواج کنه که این خصوصیات رو داشته باشه تا ازدواجش توی دفتر انجمن زرتشتی ها ثبت بشه. توی این فرهنگ انتخاب همسر با خود دختره، یعنی دختر تصمیم میگیره که با کی ازدواج کنه. وقتی یه پسر خواستگاری میکنه، اول مامان و خواهرش با یه سری هدایا مثل کله‌قند، سنجد، آویشن و یه نامه از طرف پسر میره خونه پدر دختر. اگه پدر دختر جواب مثبت بده، حالا خانواده دختر میرن پیش پسر تا جواب خودشونو بدن. اینجا دیگه یک نوع تاییدیه از طرف خانواده عروس هم هست که عملاً مراسم رسمی‌تر شروع میشه. حالا میرسیم به مراسم نامزدی. این مراسم معمولاً با انگشتر و یه سری هدیه دیگه برگزار میشه. بعد از اینکه دختر و پسر قبول میکنن که به هم بله بگن، آماده میشن برای عقد رسمی. اما عقد و عروسی تو مراسم زرتشتی تو یک روز هم عقدو میگیرن هم عروسی. مراسم عقد توی معبد زرتشتی‌ها برگزار میشه. تو این مراسم اقوام نزدیک و خانواده ها وسایلی مثل کتاب اوستا که کتاب مقدس زرتشتی است، 2 تا چراغ لاله که نماد نور و زندگی، تخم مرغ که نماد تولد و زندگی جدیده، انار که نماد برکت و ثروت و نسل جدیده و نقل سفید که نماد خوشی و شیرینی زندگی رو میبرن به معبد. حالا بعد از اینکه عقد به پایان رسید، معبد یا همون روحانی زرتشتی تخم مرغ رو از روی سقف سفره عقد میندازه جلو. چرا؟ چون توی باور زرتشتی ها این کار باعث میشه که حق و حقوق پدر از گردن دختر برداشته بشه و حالا دیگه مسئولیت ها به دوش خودش و داماده. در نهایت عروس و داماد همراه با خانواده ها و اقوام با شادی و موسیقی محلی به خونه داماد میرن. اما بحثی هست که میگن تو دین زرتشت ازدواج با محارم وجود داره. جواب اینه که در دین زرتشت اصلا ازدواج با محارم نداریم. البته در بعضی از منابع زرتشتی گفته میشه که در بخشهایی از آیین زرتشتی قدیم، به خصوص در دوران ساسانیان، بعضی معبدان ازدواج با خویشاوندان نزدیک مثل خواهر، مادر یا دختر رو مجاز میدونستن و حتی اون رو نوعی عمل مقدس و ثوابدار میشمردن. البته این موضوع همیشه محل بحث بوده و خیلی از پژوهشگران اون رو کاملا رد کردن یا اونو محدود به موارد خاص دونستن که وارد این بحث تخصصی نمیشم و ازش میگذریم. ولی در کل اساساً توی دین زرتشت امروزی ازدواج با محارم نه تنها قبول نیست، بلکه خلاف اصوله. خب صحبت از اصول شد. دین زرتشت یه سری اصول هم داره که به زرتشتی ها نشون میده چطوری باید زندگی کنن تا به خدا نزدیکتر بشن. اولین اصل اینه که خدا در دین زرتشت یکی. اسم خدا اهورا مزداست که اهورا یعنی هستی بخش و مزدا یعنی دانای بزرگ. البته مثل ازدواج با محارم تو اینجا می صحبتایی هست در مورد ثنویت یعنی دو خدایی که اینم فکر کنم رد باشه. اما اصل بعدی زرتشتی‌ها قبول خود زرتشت پیامبره. زرتشت پیامبر باور داشته که باید برای پیروزی بر اهریمن‌ها و ظلم‌ها زندگی درست و بر اساس راستی داشته باشیم. بعد از این دو اصل یه اصل خیلی مهم دیگه هم هست توش به نام عشا، به معنی درستی، راستی و پاکی. یکی دیگه از اصلاش که جالبه، زرتشتی‌ها باور دارن که باید برای پیشرفت دنیا تلاش کنن و این رو به اسم فرشگرد مینامن. کتاب مقدس دین زرتشت اوستاست. اوستا مثل کتاب‌های مقدس دیگه ادیان سرشار از آموزه‌ها، دعاها و داستانهای مذهبیه. قدیم‌ترها میگن این اوستا خیلی بزرگتر بوده و 815 فصل داشته، اما الان به 6 بخش بیشتر تقسیم نمیشه که شامل گاهان، یسناها، یشتها، وندیدادها، ویسپردها و خرد اوستاست. اوستا اولین کتابی بوده که داستانهای حماسی و ملی ایران رو تو خودش گنجونده. البته مهمترین قسمت اوستا همون گاتهاست که شعرهایی از خود زرتشت توش اومده. در آخر دین زرتشت هم مثل اکثر دینهای دنیا ما رو به انسانیت راهنمایی میکنن. پس قبل از هر چیز برای خودم آرزوی انسانیت میکنم و از شما ممنونم که تا اینجا همراهمون بودید. یه سوالم بپرسم، دوست داشتین که الان
اعراب حمله نکرده بودن و زرتشتی باشین یا همین اسلام رو اوکی باش ترجیح میدین؟ حتما تو کامنت ها برامون بنویسین. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره.